گرچه سر دریا آشی پلو در بیا قهوه خانه زیتون با خورسندی افزون قهوه خانه زیتون با خورسندی افزون با هم چرت گپ زنیم آشی یک به یک خوریم با هم چرت گپ زنیم آشی یک به یک خوریم ای دوستان جانی ما آمدیم مهمانی ای دوستان جانی ما آمدیم مهمانی برگرچه سر دریا آشی پلو در بیا برگرچه سر دریا آشی پلو در بیا بارکالله. السلام علیکم تماشابینان، هواداران و مخلصان برنامه هجوی گپ. میگند که ویروسی خانه سوخته همه میدونن که خطایی بوده است و ما و شما میدونیم که هر یک چیزی که به اصطلاح کیتایست که تیز وایران میشود، بنابراین ذکر نمیشیم بقریبی خواهد وایران شد و امروز با امید و خندان لب و گشاده چهره دیدنی هر یک شمایانی عزیز برنامه گپی امروز را آغاز می‌نماییم. سر اول می‌خواستم درباره سرپرستان و همکاران برنامه امروز گفتگو داشته باشیم. عزیزان دلو دیدم طربخانه زیتون باز یک خدمت رسانی عالی درجه را برای ما و شما آماده نموده است. این هم باشد آشی پلو در آستانه خانه شما. چطوری که می‌دونیم بسیاری ها امروز ها در خانه نشستن و خیلی دوست داشتن و البته همگان با اویل میشنند. در همین وقت شما میتوانید با تلفن های 92 883 4 یک زنگ میزنید. آشی پلو کدام نمودش را خواهید به آستانه دری شما آورده میرسانند. گرمکک بی تشویش. و همکار دیگری برنامه ما این استودیو محمد از عزیزان دلو دیده صفتی اعلای نوارگیری این استودیو را من گپ ندارم از توی سر کرده تا برنامه های کنسرتی. خوب دوستان عزیز و ارجمند، امروز در برنامه گپی ما یک نفری که در دو برنامه ما نبودن، ناظم جان، ما البته این کس را جریمه کردیم. جریمه ما این است که امروز این کس آش نمیخورند، لیکن ما البته باوری کامل دارم که در برنامه های آینده ما این کس حتما شرکت می‌ورزند. خوب ناظم جان همه میشناسند. خیرالله جان دوست عزیز ما دایره نواز همیشه در پهلوی ما هستند. دلشاد جان یک نفر مطرب خونیاگر دلها، اگر این کس نوازند باور کنید ناصرکا در رپ میسرند. ناصرکا رحیموف در پهلوی ما. بهادر جان این کس دوست عزیز ما محکم جان جانشان بهریدین دوست عزیز ما و دوست عزیز ما بی نهایت بچه قامت داره که خوشروه اکمل جان دوست عزیز ما در استودیو ما هستن، مهمان هستن. خوب یک قرصک میزنیم. ناگفتن امانیم که عزیزان دلو دیده برنامه گپ، شما برنامه گپ رو تنها از شبکه آزیا تماشا کرده میتوانید و شرکت آزیا با امید و آرزوی آنه که در خاندان شما همیشه در لب همه خنده باشد این برنامه رو، یعنی که برنامه سومین پس از تنفسی نه چندان کلان تقدیم شما میگردد. شما بهادر جان به قریبی بازار برفتید نمی؟ بازار برفتم همین همه چیز قیمت شده برفتم. یک گپ نزنید دوستم، بعضیش یک رقمی تلفن بوین. یک جا برفتم یک مردک علف فروش حساب دیدن علف. من گفتم همین علف فروشم فایدهش همین، گفتم اونا میگن که فایدهش همین دوستم. من گفتم خوردگی بمی شما بمی، گفتم اونم وقت چی میگن؟ نه به قریبی من کردیتی بچه ما دادم، ماشین خریدیم، تاکش تو فایدهش همین. گفتم من همون فهمیدم که علف فروشی هم حتی فایدهش بود است. من درباره آرد و گوشت و روغن گپ نمیزنم. شما ولی کاتوشکای گوید. شما راهروی کاتوشکا یک موضوع علایده کردم در کار. راهروی کانر مکگریگر دیدگی میشما؟ هم کاتوشکا فروش همش همین خیلی رفتم. باور کنید اگر بهادر جان خیلی که بالا روی نرخ من چی گفتنی خداشان همون دیقانا فروشن نظری من با پایانتر میشد به فکرم. شما چی گفتید؟ ها گفتم یک رسم گپ بود که همین خجنبه اگر به وقت ساعتای 2 شب 3 شب بره بازار ارزانی گفته. یه روز اومدم مجبور جوراب قپاندن رفتم من بازار به وقت بیام دفته. خب یک چایخانه به میخوای گپ رفت سرسو آشنا هم اشتگی اکو بعضی گپاند می نوشنده کم نوش سودیان گمبرقار هم نوشتراست. یک تا آشناوشا آتش به باریدین همون کریشکی ارسیکولای محمد گفته است. همه نگاه کرد چون میکنه است. کریشکی ارسیکولای گفته مانسو 2 چکه هوای شیشه 2 چکه عرق ریخته است. هم تو مراد با همه نگاه کرد. سیکی نکسش تا آدم چه گرفته ماندسو این هم سینیفا ما غفران. اکو گوه چه خیلی تو و فالبین حقارت کردی گفته است.
ناصرکا اونجاها چی گفت؟ اونجاها هم قیمتی می؟ حتی نگو سیب چند پول گفت نمیدونم چند پول گفت دکتری دندان های میگفتم چون کنی دندان کنده میکنم یک تا بچه گوید یک بچه نیم مردکی کلان سال کن پدرشه موسفیده خانی پیران سالا بوده ماندیم با نامی تکاری نزد کرسن بوده مانده آمده خانشان بشینم پسرچش دوید آمده دادا جان بابا کجا بوده ماندید گفت خانه پیران سالا و گفت بچه‌اش گفت که دادا جان منم کلان شوم شما همونجا بوده میمانم گفت چشماش به گیره آمده گیره کرده دستی بچه‌اش خبیده دید دام بوده مانده است بچه یک زن از شوهرش پرسیده کن 35 سال 36 سال زندگی کردی که خطی مردک حق قانیشه گوید همون وقت من گفتن تو کی مصلحت داد حق قانیشه گوید یادم ماندنی همون وقت دشمنم اول بود گفت بازی کاری زور شده کو پیشی فانتانی بزرگ پنجشنبه ایستم یک تا آدمی ناشناس یک امک اومده اون تو روم نگاه کردن این طرف اون طرف نگاه کردن حیران شدم بعد پرسیدم امک گفتم چیکار چی میگم شما نواد همین مقیم جان عبدالفتاح به خش نمیشید میگفت نه من خش نه چی شد گفت نه معلوم که من مانند نشما میگم زن اکو راستی گپ درباره ما نرخ و نوا گپ زدیم و با یک چیزی گفتنی که این بهادر جان هم دوستی عزیزی ما هم شبکه اینترنت بازی برنامه گپ رفته است از فرصتی قلای استفاده برده تمام برادران خواهرانی که در دیگر دولت ها هستند و در خانه نشستگی حاضر وقتی چی کرانتین میگن کرانتین با همه شما سلامی آتشین اشتراکچوی گپ و من گفتنی هستم که همیشه در شبکه آزیان همین برنامه گپی ما رو تماشا کنید بعضی کامنتار نویسیدن هم مایلش گندمی نظمی ما قبول کردم میگیریم ما از وای ها نیش ما گنده نویسید بلاگ نمیکنیم شما لیکن من گفتنی هستم که بسیاری اون نفرانی که نوشته شدند میگویند که در حقیقت یک برنامه سری وقتی ما خانه بنشسته تماشا کنه ما ذکر دام گرفت ساده گفته من گفتنی که اینجا با اخیر ناصرکا من ما ذکر دام گرفتش که سلامت باشید آدمایی که خانه و شیشتیم وقتم باشد بود کتاب میخواندم کنی یکون وقتم باشد بود سپورت کی زنی مسه میکردم گفتگی گپاشون بهانه بودگیشه فهمیداستی تازه سپورت گفتیدو یک تا آدم بازاری گو برفت از گو خریدم به بیند گو خراب پیشی این گو برود خراب پیشی وای گو برود خراب سن یک چیز جیغزشو یک چیز جیغز بود که همین گو بود زمین دیدید است که این خراب بود شما میکنید که شما نخواهی گوید افتاس آخه من یک فکرم هایده افتاس خیلی این به علاف میتیم فلان میتیم گود زنگو مسئله دادن نکر دوم میسی دیتا و اوره هیچ فایده نکرد افتاس شما گاو بتونید واقعی آدم رسید قصاب یک جا اومد پسرش بهادر جان بچه‌م من تو زفت بودم کارت تیز کن گفته بودم چا کردی تو کارت تیز نکردی تو دادا رفته آخه کشته آمدید که گفت وای بقا عقیقی گردنش مرد گفته است یک تا آدم قصاب اومد این گوشتتون چند پول گوشتم فلان پول گفت این گاو چیزی خورده کلان شده گفت علف گفت این ممکنه اکولوژی طوری نمیاد و علفی چرکین خوردگی باشه اشتراف شما گفته است آبا جریمه وای اومدگی بوده است پگاش با اومده است همون شناختمان دیگه کن قصاب گوشتتون چند پول فلان پول چیزی خورده کلان شده گفت از کنجاره میدادم گفت از کجا میگرفتید کنجاره همونجا گفت ممکنه اینم طوری نمیاد اشتراف شما گفته سایوم روز آمده با گوشتتون چند پول گفت اکا من پیشکی گفتم من این گاو پولش میدادم از کجا نمیدادم چیزی خودم تلویزیون آزیا نویداشون خبر به یک مواد نمیرسید سونی اعظم خانقا رئیس ژورنالیستای وب سوندیان یا چوپون رفته از چوپون یکم ریپورتاج گیرتون فتیان سون گمر من افضل خان من ریپورتاج اما شون کو بروندیان بینا یک چوپون شتاست السلام علیکم چوپون که شما درست میاد تینجی میگه همین زندگیتون آبشید زیرا میراد هم چوپون شو بگید خیلی من این پشمی گوسفندم میفروشم گوسفندی سیام گومی سفیدم گومی فته خیلی سیاتون مثلا فته سیام 2 کیلو پشمیتی است سفید تون چی گفت و هم 2 کیلو افته های اباره هم خیلی گوید نمی 4 کیلو افته گوید خیلی چند قدر خوراک میخورد یک روز بگوید سیامی سفیدش میفته است یه افته خیلی سفیدش فرض کنیم خیلی 2 کیلو افته است سیاه چی 2 کیلو های اباره گوید نمی 4 کیلو افته گوید سه چوپان افته است که گوسفندای سفیدش اینی من دیفته ای ها سیاهش نیکیم گوید سیاهش من من دیفته
Dutta oshno qiziqib mekadiyanu yakum etajba isoda anuhum oshlosha jig'da anuhum oshiyona oshlo yabo Freud gapam hay shuma va gufta ahmi qadar gavsdan girid gud ne Freud gufta ahmi qadar fromda biyot hami kama kak zamincha hay hamin janna haminchi yagon chiz mekovdagi mamu kalantonı doda isteyid gud jurid gram metiyam gufta amu nuhum etajba bravada kalandam nes gufta davamda brav ما به زمین گفتی ها حتی خونی نام گفتم من خواستم که زمین با کوزی گاب مولکو اطرافی همین چیز باکی از زمینی مایدا بسیار حوصله ناز گفت شدیم افته کلاندا قبضم سکین برآمده روزی که شنبه یک کلانز دای شده نظیم جو کلانز استم تنگای افتم اشنو تنگای افتم اون تو کلمو گشت کیسام اونم افتم خیلی اگمته باشی با کوام با برآمد گید من افتم نخود که می کلادیو وام گفت سخ کفته اخیر فهمیدم کیسه چیکاف بود است میگه راحتی داشت همین تاجیک فیلم قرار با اون که بیتون یک کینوی درباره همین 45 سیانگو کنیم وقتی جنگ بزرگی است آخر ها جنگ بزرگی بود نزدیک است که دوم مای نزدیکو آخر بودجه ما نمیرسد چه میکنیم گفت خیلی اسپانسرای خون کردن اسپانسر من زیتون شدن من عزیزیم بود زه همشون خون کردن سون ریزور است که بیتون برای کینا حقانی شدن همون گرمانیا یک 40 تا 50 تا نمیس بیاره حقیقتا بشه رول نمیس به خدا شما باز کنن نمیس ها آخه بودجه نمیرسه افته خیلی حساب کتاب کنن 50 تا بیار خلاص نمیس افته است ریسا رفته سو دو سه واگن نمیس وادا گمر 10000 نمیس و تو چوکدازی بانکرات میشیم تاجیکستان بانکرات میشد تو چوکدازی مقدار نمیس چرا شد میکنیم گفت جیم حالی داوری وقتی جنگش بیاد همش تیر حقانی که میکشیم است انا من ناظم جان گفته که چیز با یک تا اکتریس بود است من اگه کمال خوجاندی نگم با اکتریسم من سلام جنگ من بیاد یک تا اکتریس بود است بسیار کسلی ستورگی قاپیدگی بود است ستورگی کسلی میدانید زیادی بله کما که چارکاش نوزدگر اخود بی خود میشید اما خیلی اخیر میگردید اما سپکتاکل شدنش دکن نمایشنامه 47 روز رپتیسیون کردی تیار من نمیبرم گفتم هچوه نمیبرید مالی ما خود تیار شما من زنی شاه بازی نمیکنم هچوه اینجا چیه این تلاهای جاش بر کریشک لیموناد که ساختگی چیز مونتون حقانیش باشد میبرم من همین خیلی گذاشت آدم آمدگی قرصک گذاشت پرداخت شده شناش دکار رژیسور موش کانساس یخیل مو نماندگی یعنی یونانگیش کانساس همین خیلی آها سانی دیرکتوری تئاتر داشت دیرکتور به وایدی فرقش نمیشد می نمایش نمیشد و رژیسور سرش وای کند تینجیمی زیگم گفت هینو همین بریلیانت تلا حقانی باشد گوشوسیان گفت مالش بعد رپتیسیون دیدم او آخرش به این زنگ میمردن گفت زهرم حقانی کنتم افتاد حالا اگرش بابایی وای با جنگ بزرگ وطنی گفتی دو یک تا سالداد آمده کماندیر به کماندیر من اون فرزندان میشده که یک هفته خونه رفته بیام التماس کماندیر گفت مایلاش که جواب داد یانگی بعد یک هفته بعد کماندیر چیزی شد پسرچمی دخترچمی گفت اکون بعدین دو ما میفهمیم دی سحر کدی زواج میشد کو کماندیر همه سالداتای روز روز دوشنبه ایوانوف یا با برو گفته است لا با گفته برو فقط تو ماس میبی اول نیتنی جواب میدیم ماس میبی ویچ نماز با پریگار تو گفته است وای ویچ نماز ولی تو همه خیر نیسی بود ماس نشی بود فقط ما تو سرجام میگدیم استارتی سرجام میگدیم تو گفته است دکار نمیام با سرجانت تو افتاد این چه گاوزاز گفت ما اگر زنم گنرال میشم کماندیر دست جنگ بزرگ وطنی و یک تا سالداد آمد کماندیر سالداتی تاجیک یعنی خودم بود کماندیر همین 2 هفته و خانه رفته بیاد جواب دید گفت مایلاش دوتا نمیسه قبیده بیاد جواب میتیم گفته است رفته دوتا نمیسه قبیده آواده داده برفته است گوید 2 هفته عادی کرده با رفته با کمکش کماندیر با 1-2 هفته و جواب دید یک مازه کرده بیام گفت این دفعه 4 تا نمیس قبیده بیاد جواب میتیم گفته رفته 4 تا نمیسه قبیده آواده با برفته است گوید سایوم دفعه جواب پرسید کماندیر گفته است مایلاش 4 تا نمیس آواده میتی منم روام چی خیلی میگیری گفته کماندیر آمد یکم کماندیر این سیر بودو خیلی من برای شما میگم چی گفته گنویخ گفته است اونجا گنویخت کیم گفت و آشنایی نمیسم گفته است و با سالداد در کار باشد من میتیم من با در کار باشد من میتیم بعضی امروزا واخوردن ممکن که بعضی آدمایی که کمتر گپشان اگر دوشو یا یکون چی محکوم شد درم می نویسن بالا با عرض میکنم یا زنک پیش سردختری بانی بیمارخانه ولایتی با آمده است
مرامد ولی متینجی می داره این چه گپ خودشو کجان و کویا کم کردم چه گپ این خاطر چه گپ شنید تینجی میگه من از بالی هم اوزیچی من اینجا به گپ زدم بامدم کدام اوزیچی گفت الان وقت جنگ تینجی میگه اوزی میکنه تو هر چیزی به ناروزی شما گپ زدن اوزی میکنه تو ها گپ زدن فقط تلویزیون تماشا میشه سریال بازی دختر افتیدو همین دخترها 20 سال میخوندن و نوشتن یاد نمیگرفتند همین طرف عنوانشون بلندتر شدن گرفت خطشون هم خیلی بینورتر شده میگفتن مثلا دختری مثلا میدبرد باشه نگر کم که بینور گلورات شوان بو بینورتر پروفسور یک تا خط میزدن خدا یافته گیر یک تا آدم خیلی پیش دکتر برفتسو هم خیلی کم که ایشکم هم درک داشته دورو نویسید دیگه خیلی دکتر یک دو سه موندن دورو نویسید دادیان اپتیک و رفته اپتیکشو برد اپتیکچی دوتشه وای کدسو راستیگه افتاس منین دورو نیست اینجان افتاس دیگر اپتیک و رفت ویام نیست افتاس همین سه چهار اپتیک چغزسو خیلی سونی یا بو دکتر پسام چی دورو بدست جان نیست افته پیش دکتر به درامنه دکتر میبخشید همین دوره من نیافتم دکترم تو گفتنو این امضام افتاس دکتر گفتید دیوانه‌خانه تلفن شده است لابای دیوانه‌خانه گوش میکند الان اینجا دیوانه‌خانه هم گفت یا بو نهم پلاتی بینی چی خالی میگفت ها خالی تینجی میگه ها شد خاطرم جان گریختگی ما باور کردم پایان آینی رادان بشه تولد خانه به یک همه زنکا که یادگیرشون می خوش تومنش و هاش آمدگی و کسی زنک میبخشید نامی نبیرتونه چه ماندید گفت دلار جان گفتستی چوبا نام قهد بیم چوبا دلار جان ماندید گفت تیز بالا بام برات گفتست خیلی اصلا گیریم اگر اینا هم یک چیزی همیروزا نگاه کنید خود برافت وای خونش شده دلار جدا بالا برافت محکم جاش دیده که میوه چیزه دلارم خیلی اینا هر روز میبینن یک تا گرام ماندگی بود یک تماشا کرده دیده گفته اینا سچاقشون و دلار با این سچاقه یک تا آدم زو مگزین به درامنسو پاپوگای میخریدگی شده است توتی گپتانو بودم میبخشید وای زو مگزین می ما وای دیده 300 مگزین اش چیزی بودم یه خندت تزا میدونم دمادید من سیده این بچه 16 سال کارنای نواخت هیچ کی نشناخت دو تا برنامه که پانا همه شناخته سیدن چیل سال از زو مگزین این پاپوگایتون چند پول بود 200 سومون افتاست این خیلی قیمت این توتی گود این کم کم گاب میزند افتاست ایناش چند پول گود ایناش 600 سومون افتاست این چوی خیلی قیمت گود ایناش افتاست گپوی همین زدگی کامپیوتر رو نبار کرده میتونه افتاست ایناش چند پول گود ایناش 400 دلار افتاست این چوی خیلی قیمت گود نمیدونم اینوش به باس میگود افتاست یک روز بهادر جان یادتون باشه همین سبا پوستش توتا کرده شدیم من پوستش خیلی خورد نمیتونم ده وای پوچاقش که فایده آور کردن همه چیز پوچاقش که میخورن هضم وای پوچاقش که فایده آور پوستش نگیرید کردن من شوخی بگیفتم و پروا نکردم گفتن اینا با گفتن پوچاقش نگیرید پوچاقش که خورده گیرید جای فایده آورش همه اینه پوچاقش که خورید آدم باقی میکرد با پروا نکردن گفتن تازه کردم بعد اینا مانده شدن گفتن بعد همین پوچاقش تازه کردم پیش ماندن حیران شدن ای ها گفتن دوستی گفتن جای فایده آورش شما خورید این طرفش من میخورم حتی بچه امریکا آمده است و هیچ کی نامده که بچه خیلی اومده که من حیران اومده است داداشو بوش درم کلینه تهیه کرده که بچه‌م زن میگیری خیلی من 2 سال دیگه گردم نه بچه‌م زن میگیرم مالش زن میگیریم گپ نیست همه ماسک کتی بیاد توی بگفته است آرتیست توی ماسک برنده یا ماسک همه ماسک کتی اکور وقتی عینی جوش و خروشی توی همه رقص کراس خدا زنک پیش خدا مردک بمده است داداش میبخشتن و مرد که ماسک داره کو راسا پشتی من نمیخوره گشت است دیگه گفتم من شویش هم پروا نکره یا با ماسک تا کاش خودش میبره وقت است خلاصه گپ درباره بازار و نرخ گپ زدیم کو یک روز همین بازاری مال با یک آدم اسب فروشی رفته که نگاه کند اسبش نیست اسب نیست دوزیدن بازار نمیخواد کارو مایده های خلاص من دوزا قاپیدیان خیلی خلاص سود رفته است مرافعه سودی سونی همون پرسید است رئیس سودکروسی که پرسید است خب کار چیکار شد یا با گپ زنید چی بابا گفت و بچه هم جدا همین برنامه گپ با اومده که گپ استا بود است هم تو اومده است را به اسب بستگی
اسب زمینم در شتاست من سر این طرفش که گذارم گم با ناکو پاچکاش که نزنم این طرفش که گذارم گم دهانش که نگذاد گفته بالاش که تی پاچکام بعدش گذارم یک بار خسته دافی جواب شده سمون با ابو دوز گفتیدو یک تا دوز بازار گاوا دوزیده آمده استاد دوزیده آمده بچهش به اکون شناخته نمونه گفته بچهش به داده است که رفته فروخته بیا بچه‌م گفته بچهش بوده بچهش بازار بوده و گاوا دوزان دست بچهش خانهش با آمده چینت داداش پدرش چند پول بفروخته گفت دادا پولی خودش بفروخت دوره‌های پیش کجا با خدمت کردید گفت بعضی آدما من مریک بودم گفت کو مریک بودم 3 سال بوده که دیگه وقت 3 سال حاضر کنین خیلی نیست از کجا با خدمت کردید اینجا به همینجا با خدمت کردم 3 تا همون مریک تالور همین به زیتون بشتیان عشق و سوسیان همه وحشانده کشتی ما گنده کلام بود خدمت کردی چقدر بود گفت همون یک طرف شن میشتیم کماندیر ما با پریکاز دادم و ماشین به سوشته می آمد گفته است یکتاش دویومش هم سیکی این دندانه گفته و کشتیات رو میده از آنی ما وقتی که ما با پریکاز می دادیم میشد ورتلیات که پاریده می آمد اول طرفی کشتی این طرف گفته است سیمش بنا دیگه علاج نیست دیگه حاضرم اونجا اندر کو اون تو کشتی ما هم میده نبود گفته است چه خیلی گاو زنی چی گفت پاور ایکو کارتوشکی همون دیگه پخت میگفته پدواد لاتکاش میرفته وای هم بیندی کو اکمل جان درباره هردوم بین ما شدگی کار گاوزنه منم یک تا گاوزنه خانه بهار بکن اولی بهار نهال شنانداسیم اکمل جان اومده نگاه کرده ایستادن بهادر جان کو گفته این بعد 5 سال 10 کیلو سیب میتیاد میگفتم خب من گفتم بعد 5 سال نه گفتم بعد 10 سال 10 کیلو سیب میتیاد میگفتم تو اوی کده ایستاده نه بعد 10 سال هم نمیتیاد بعد چند سال 10 کیلو سیب میتیاد این من گفتم این 1 گرم سیب نمیتیاد این زندالو این Россия гӯрисонаш ва қабрисонаш ва ин камтар ужасет камтар торик кунтон чорнобели кунтон сом шабона Россия аякта қабрисони як скелет хистас хиста қасар када ёнангиша дум гога хист будас авай тарафшам ёнангиш хиста лабай ошно гӯд рафтим як кремл ба чазада бим будас ҳама хоб гӯд шудаги дукас тақар рафти исия бофтас гогоз ма мебиён тинҷи меёз гуфта санги мармараша یعنی قبرش گفته پشتش گفته من خیلی تینجی میگه اونجا اند ملیتسای پریر کنه من دکومنت ما گفتم فقط یعنی باید تو ما یک تا نواش اکو نپا نواش دو تا کرکدیل تیمسا یک دیگه داشتی صحبت کرد ابد کدی میگفته است یک تاش دویمش من نگاه کرد ابد کدی میگه ابد کدام چیزی خود دیگه دو تا نیگره خودم گفته تو چی گفت مالام ابد کدام یک تا تاجیک خودم کجا فهمیدی وای تاجیک بوده که شگفت کیسه‌شان نوساش بوده سرم چاز داشت دو تا اسکلت کوچبه یا دیگرش خیلی گابزده رفتاده بوده است یک تاش دویمش میگفت است که وقتی که زنده بوده اسکلت چخیل آدم بوده گفته است اما اسکلت آدمی خراب بوده گفته است بعد ایناش اوایش پرسیده است وقتی که شما زنده بوده شما خودتون اسکلت چخیل آدم بوده گفت من اسکلت آدمی فابه بودم گفته است گابزده رواد یا چیلبه کوچبه یا اسکلت دیگه کتاب خواندشته بوده است گفته است یک تاش رفته منو بینید شما وقتی که زنده بودید اسکلت چخیل آدم بودید گفت میباشد که من اسکلت دیم من استودنت گفته است کارمند انداز اتاقی کارشن یک کس شتگی موجبه خب گوش کنید این ساحلی بحری تاجیکان خانه‌تون این 3 تا 4 تا اتاجتون 2 تا 3 تا ماشین اکدام پول گفت اپلی خودم گفته است اپلی خودتون ما با دیگه اینفورماسیون این اپلی مردم گفت و چی گفته است مردم اندام میخواد پولش نیست یک تا آدم آشناش با نقل کرد است که اون شب همه خیلی مول نوشیدیم که خونه بیام زن و بچه ها نشناخته است سونی زیر شد گفت شورشدن واقعی خودم هم نشناختم گفته است حتی بچه شوخ بود است شما ببین بچه شوخ بود است حتی خونی بلند 12 آشونی کلان خونه بود است پایینی همون بگویید شد براواد ما میبیام نویسته است همون رو تشکی کابا نرفته همین بچه شوختون همین بچه شوخی شما گفتگی یک روز عدداش پرسیده است دادا گفته است
якта savol guftaست ha bacham gap zan gud man agjo paydo shudigi guftaست او با سوالا نه این تو چیز در کار گفت نه من چه خیلی پیدا شده گفته است نه این تو چیزی در کار گفت نه من خودم اشتیاق دارم نه فقط منم آدم ها هنس یا تمامی آدم ها چه خیلی پیدا شده گفت بچه همه آدم ها آدمات و ما ها پیدا شده بعد تمامی روی زمین پنج شده ما تمامی روی زمین ما آدم ها زندگی میکنیم رو هم دیگه خیلی گفتن همه آدم ها چه خیلی میمونزاده ها پیدا شده گفتن بخشش بچه من خشتباری بوبت خوش نکردن گفتن یک تا گربان شبانه خودش تسید پان باز کرده گربان دوی شب sonra ayakta kap şamal sızı yakta iskelet omdu dangi kiçi kapı ya ta sonra ma öyle diyem ki yakında adam da romad ne abi diyem hani خودی بده کو تا پیرزن قبول دکتر بامداست قبول دکتر بامده پاچکای خیلی پرتافتیانو این پاچکا مثلا دار میکنه دیگه چند بار بامده 80 بار خیلی کو 80 که شد دار میکنه دیگه این پاچکا هم 80 شده دیگه اینش این 80 اینش چرا دار نمیکنه گفتیام همین خدمتکاری میدونم استرویبات همه خاطرش از پراپورش گفتگی آدم ایده و جای خالتون هم میگیرد عمتون هم بوتون هم جای همه به همون اكو بعضی پراپورشکو سال با عقل‌تر دی با بچه‌ها با اول پیش اکورو فرمودن درس میگذارد راست کنم اون نگاه کنم بعد بنا این چی گفت سال تو برابر سانگ گفتست سانگ نگاه کن قراندیم چه تاپی چی شد گفت غلطی گفت قوه عمومی جهانی جاذبه میگفت نامش سوال های میگفت یادش موبایل بچه سوال های اگر این سنگ قراندکتون زمین بنی آب بغل تا چی گفت شما فلوت بمیرید خدمت بین فهمیدن بفتست زنه که پیره که کفش که خری اومدگی وای کریش از عاد دورم تو کرد گیرم این نگیرم یا گیرم این گیرم گفتم باشتر رفتن میتونم گفت به فروشنده ها گاب استاک من همیشه بار میکشم که گشته بعد داشته میرید گفتست انگوری کود انگوری کبود زیق شده سو انگور زیق شده سو انگور زیق شده سو اون تو نگاه کند یونشانگی انگور چطور مازش نبوین رنگش سرخ آشنا افته سالی سویتر بگذار اسیق دولین بلند شده است حالا حربی گفتنو کماندیر امدا سالداتای تطور کرده گفته است که همین اکاب میکاویم امروز گفته است شما منینجه کافته استان گفته ما کماندیر توش نشه فهمیده میبیام با یا زنک خونی همسایش بامده است داره تق تق کرده زنگی داره شکتان امزیه کننده کرد زنک برام دیگه میبخشید خواهر شما خانشی من میدونم شوتان خانه به میگه چوبه گفت 500 تومان داده ایستان گفت 500 تومان شما باشن اگر اینا خواننده نمیشین افته خب دیوانه خانه دوتا دیوانه آوادیان یکتاش یخیل من نپلیون یکتاش یخیل من ژیرینوفسکی دیوانه خلاص هر دوشون از دکتر گذشتن یکتا دیوانی من نپلیون میگفتگیش حقانی دیوانه برامده است حقانی ژیرینوفسکی برامده است دیوانه خانه و پرویرکا آمده است دکتر کدی اما دکتری همونجا کدی چارزده گردن یکم ایتاج به دانا یکتا جینی دوید آمده زورش ما اینجا گفته است سانی دکتر همون وایبر پرویرکا آمده که آدم نگاه کرده اینها کمکک جینی که ذکر نمیشه گفته است دویم آشیانه براد با یکتاش دوید آمده زورش ما اینجا گفته است با همون من نگاه کرده اینها کمکک دیوانه ذکر نمیشه سایم آشیانه بود با یکتاش دوید آمده من زورش گفت با همین گپه گفت و پرویرکا آمده چوبه خیلی گفت است گفت اینها نمیداند که اینجا زورش من افتا ها سیر آدم کو یک آدم هم خشت است من این ناصر کوبانی خشتگی یک کس آدم بسیار کو سومکش دستش په قپیده خیلی قپیده شده است سومکش یک چاکی دست دی بول این گوشم منجبه یا بار چاکی دست دوباره اون که خودم بادرینگ میسالیانی گون نه ساکچه برسی هم پسرم گفته است همین مرده که نوترس گفته چخل مرده که میگوید میدون تو می مرده که بعدی طرف خونه با دیگه زنو که شیشته یکش دستش قپیده آمده زنگی درش پخش کرده زنش سکورات که کشوده گفت من خواهرشان گفته کی همین که مرده نوترس بوده است تیمه کو دوتا کایک کوچ آبار برام نیا کوچه ویو کایک دوتا کایک
در دیگه شما نگاه کنید چا میکنیم پیاده میبریم می یا کوچیک میپاییم میگفت یک تا کنگورو خونسال دیویده بر افسوس کنگورو خونسال من اینجاش لخ لخ گیشنیک داشته تینجمی چخه خونسال گفت آفتابوزی تقه تقه جنا کدام کیسته بور سومکم برید فته است افتی لازم واسه معلمی فنی مهنت بوینده حتی معلمی فنی مهنت درس اساسو گوش کتون من امروز تبریت که میسازیم گپ همینو لیکن وای دستاتونه رضایت که با نخلیتون گفتاس حتی بچه چی مایده کو چخه که معلم دستم رضایت که نمیدارد کو گفت میخای کو میخنه ضرورت افتاد یاد داد دست با مکتب معلمی مهنت کردی معلمی تربیت جسمانی جنگ کردی اندی زنازنی کردی اندو معلمی مهنت بردی ها چوه میدانید می اگه سپورت راهی خودش باید توار دیگه ده با تماشاگران عزیز و ارجمند یادآور از آن میشویم که سرپرستان و همکاران برنامه گپ رو من گفته گذاشتم لازم طربخانه زیتون خدمترسانی آش در آستانه خانه شما رو به راه مانده است. شما می توانید با رقم های 92 883 4 تا 4 زنگ زنید تمام نمودی آش رو فرمایش دهید. آش حتما به آستانه خانه شما گرم و داغ آمده میرسد. و همکاری دیگری برنامه ما استودیو محمد نوارگیری در سطح عالی دوستانی عزیز و ارجمند و میگذاریم به برنامه یعنی که ادامه میدیم. همین روز اگر نگاه کنیم اگر درباره زن و شوهر یا جنجال زن و شوهر گپ نزدیم کمتر درباره بازار و نرخ و نوا برافت است که گپ کن زن و شوهر همین نغز اگر یک جنجال شود و خدا نخواد جدا شد ماند آیا دیگریش گنده بینیش دشمنی سخت میشه ده یا مردک زنش از هر دیگه 5 سال شدگی خلاصی گپ از مغازه یک بانک پمیدور دوزیده است زنک شوندگی کو نه من گفتم کو نه خدا نشان میتیاب گفته است انا که من رفته سودشانه میشینم قفا با گذشته روی مال اختش است سودیه پرسوس خواب یا بانک پمیدور دوزیده چند تا بود پمیدورش گفت 7 گفت 7 سال شما میشینید گفت است زنک همونجوری رو عقفم بانکی نخواد دزدگی نبود می مرس گفت است خیر بدبینی ها هست یکو خلاص ناصر کو سخن به شما اکوی عزیز ما یک سرود خونده تیامی انا این گپا دیساستامی فهمستامی حافظ آدم سرایدنش در کرده من این کس شاعر شعر نوشتم این کس لطیفه دایره نواز اینجا خیلی معلمی مهنت خیلی دوای بیت ناصر کو یگان تا یک همین ما و تماشابینای و آن برادر و خواهرایی که در مهاجرت هستن یک کیفیت برند مرا خالص برم بی تو بی بحر برم بی تو دنیا بسانی گر اندر نظرم بی تو از بام دری عمرم خورشیدی رو خد می تافت جز درد نمی بارد از بام درم بی تو جز درد نمی بارد از بام درم بی تو اهلی دلی بودیم بی دردی سری بودیم همدردی دلم بی تو همدردی سرم بی تو همدردی دلم بی تو همدردی سرم بی تو امیدی درازم نیست آرزو و نیازم نیست کوتاه سفرم بی تو کوتاه نظرم بی تو یک ریزه جان دارم بازا کی فدا سازم
ورنه با هزاران غم جان میسپرم بی تو ورنه با هزاران غم جان میسپرم بی تو یک ریزه جان دارم بازا کی فدا سازم ورنه با هزار غم جان میسپرم بی تو ورنه با هزار غم جان میسپرم بی تو بارک الله رحمت استاد تشکر جان میسپرم بی تو یعنی که تو نباشی من جانم میسپرم دیگه خیر ما دوام میدیم برنامه نباشد یک دخترها خیلی میدونید وقتی که خانه شوهرشون به تویشون میرن چند سالی که نگذرد فقط روزی یا جمعه یا شنبه خانه مادرشون میبینن که یا دختر خانه مادرش پامسون نگاه کند آینه و سال کمتر وای پاکرنده کر کو یک یاردم تیم بوام گفته خودش ناز کنه و لحظه کنی گفت باشه من دخترم خودت آمدی کد بی داماد آمدی کد توفته توبه کردم همین خیلی خوشتونه یک تا کلینچک آینه نگاه کند و تورینگی دامبه دیگرش جمشوی آویختاستگی بوده و کلینچک شوهرش به نگاه کرد تازه نشسته است لباساش تازه نشسته است پگاش ببیند با آویختاستگی بوده گوش کنید مادر گفته است با تازه نشسته است وای گفته است سایم روز هم تو نگاه کرد انا کن تازه نشسته است گفت شوهرش هم و تازه نشستگیش نه من آینه پاک کردم ماندم بابا نبیرشان کشتینو نبیرم دوره های پیش وقتی که پدری من به یک سو میداد من مغازه برفته یک شیشه جرغات قیماق یک پچک تخم 5 تا میشته نان میگرفتم گفتش نبیرش همون وقت بابا قربی پول وای بوده که میگوید نه بچم همون وقت کامera نبود گفتم همون موسیقی که دی نبیرچش با هر دوش قشلاق به هر دوش شیسته سملات گذاشته است از سملات دهته پرشتیس فرامده است مثلا گوشت است که این و بین سپیاره بین فرامده است که چگه بو آگجا میدونه سپیار بوده که چگه و منی پاله فرامده یک تا آدم پراشوت پرافته سو پیشی اینا گفته که من پیشی چوپان بغلطید است غلطت چوپان دویده رفته یادم داده میخیزانم گفته اون تو خیزان است بچم یکم با پرافتاسی میگم گفت ها اگجا فهمیدید گفت پشتی شیمتانده موزی 45 ایزش های گفت امروز درباره بازار گاز دیمو همین خیلی وای هایی که دارویننده تئوریاش هست که داروین نمیشناسه داروین داروین اکو آدم مایمون شدگی مایمون پیدا شدگی میگه آدم مایمون پیدا شدگی حالا همون گپاش به استاد است آدم معلوم نی بالی درخت به استاد آدمو تماشا کرده یک ریشی صحبت کردیم گفتن که داروین خوندی میفته یک تا مایمونش به چوه گفت اگه بیت همه ها افتاس اما پیدا شدگی افتاس چون نباشد ما دیگه آدم نشداسیم افتاس اگر داروین میخفتگی باشد من ما آدم نشداسیم که گفت نرخ و نوای دیداسی میفته است این جنگ و جنگجولا دیداسی میفته است این کشکش دیداسی میفته است داو بنا نبیار جام و نغز میفته است همین یک موسفید کامپیرشان گذاشتیم خدا نخواهد این روزه دیه همین این دور همین کیم گوجانو دیوه دیه پسرشان یافته رفته از اونجا دادا زن میگیریدیم منو گفت گمو من گم نباشد ما شما اینجا خودتون تنها نمانیم شهر میبریم یک بالا کرد مجبور کرد موسفید شهر باوردیم خلاص پگه نبیراتم که یک زوپارک بمیرید دادا موسفید نام تو کرشتیم پگه زوپارک با 4000 افسوسیان 4000 گشتیم باغ حیوانات به موسفید پیشی قفسی کنگورو با اومد یعنی کنگوری دیده گیو پیش دیده گیو یا اون تو کنیا کنم کنگوری من تو کار اومده پیششون با آدرنی خالتاش بچهش برام دست یا بره هم تو نیوکر پسرشون سوپ سرخ شده با خدا من نان دادم خلاص این بدی که یکتا موهیکاب ها موهیکاب داد گفته لبی او با اون داسته و همکارا شتگیش زید داد گفته فراموزی شب مهیتی لاغی قبده جلانیتی گفتی گفت نشه او برات کنی و مهی زده پچقش برارم مهیتی لاغی نه چاک گفت شب فراری سر زکات کردی بودم ها گفت برد چاکش بینم آطرفی بانک اسقاط نامی من به $2 میلیون به کردیت بده از است دوستان عزیز راستی گپ درباره نرخ و نواهای هم گپ زدیم درباره زندگی هم گپ زدیم من بسیار میخواهم که یک شعری آماده کرده مخیم باردین با
با همراهی من اشتراکچی ها نرخ در بازار انا همونا حاضر یک به طور سرود تقدیمی تماشابینا گردانیم. چی گفتید؟ خب رفتیم می نرخ در بازارمان بالا گیریم، نرخ در بازارمان بالا گیریم، جانی ما را به خبر از ما گیریم، جانی ما را به خبر از ما گیریم. زاده ای سلیتری آخر زمان، زاده ای سلیتری آخر زمان، جایی گوش کردشگی اعلا گیریم، جایی گوش کردشگی اعلا گیریم. نرخ در بازارمان بالا گیریم، جانی ما را به خبر از ما گیریم. یک لیوانی رو فروش تایسون شده است، یک لیوانی رو فروش تایسون شده است. تابوتم از قصه های ما گیریم، تابوتم از قصه های ما گیریم. نرخ در بازارمان بالا گیریم، جانی ما را به خبر از ما گیریم. نرخی سبزی شد دو بالا از بیرین، نرخی سبزی شد دو بالا از بیرین. هر پلاو خود کاسه ای او را گیریم، هر پلاو خود کاسه ای او را گیریم. نرخ در بازارمان بالا گیریم، جانی ما را به خبر از ما گیریم. قیمتی ناگو انارش را مپرس، قیمتی ناگو انارش را مپرس. قدری خود از نقره هم بالا گیریم، قدری خود از نقره هم بالا گیریم. نرخ در بازارمان بالا گیریم، جانی ما را به خبر از ما گیریم. آرد و روغن هم شدن بالا میشیم، آرد و روغن هم شدن بالا میشیم. واهی ما هم در دلی ما جا گیریم، واهی ما هم در دلی ما جا گیریم. های مردم خانه انصاف کجاست؟ جایی دهقان آمده دلال گیریم، جایی دهقان آمده دلال گیریم. نرخ در بازارمان بالا گیریم، نرخ در بازارمان بالا گیریم. جانی ما را به خبر از ما گیریم، جانی ما را به خبر از ما گیریم. بارک الله. انا دوستانی عزیز ارجمند اینجا رسیدیم به فرجامه برنامه گپ. دوستانی عزیز من به همه شما با امید آرزوی آنه که در خاندان شما خانه آبادی خاطر جمعی باشد، در لبان شما همیشه خنده باشد. با برنامه امروز دوستانی خاتمه میبخشیم، خیر میگوییم تا برنامه‌های دیگر با شبکه آسیا باشید. خیر عزیزان.
است